آغاز میکنیم و अच्छा आ जाते हैं. یکی اول ما داریم یک فیلم درست و بعد از فیلم میشه ویدیو کو بھی ویسے فیلم داره ٹھیک ہے و بعد از این ما داریم غزل آقای حافظ بڑی غمگین اور اچھی غزل ہے حافظ شیرازی ٹھیک ہے حافظ شیرازی کی غزل ہے و بعد از آقای حافظ یاران کے نام سے ہے یاران ٹھیک ہے و بعد از آقای حافظ شیرازی ما داریم قاعده گرامر بعد از گرامر ما داریم تمرین. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. خانم میمونه چطور هستید؟ خوب هستید خانم میمونه؟ جی خوبم. درست. من فراموش کردم اصلا کلاس از کجا میگیرید؟ کراچی یا جای دیگر؟ पंजाब. خوب पंजाब. आज जो हमारी चीजें हैं वो फिल्म, गजल, हाफिज शिराजी, यारान, ग्रामर. الان اینجا نگاه کنید قطار چی هست؟ قطار چیه؟ रेलगाड़ी. उर्दू में कतार होती है और अंग्रेज उसमें फारसी में क्या होती है वो हाँ ठीक है. نگاه کنید قطار میشه ترین و یک کلمه دیگه هست آهن چیه؟ لوها ठीक है. खत आहन ट्रेन की पटरी वो लोहे की होती है तो उसी को कहते हैं खत आहन. रजा उर्दू मिगीम रजा फारसी मिगीम रजा से क्या बना? रजायत खुदा. हाँ जेर के साथ है उर्दू में जबर है रजायत. अरे मर्दुम कहते हैं लोगों को. अव्वल ما داریم वीडियो फिल्म درست और मैं इसको चला वो आइन आता है उसमें मेरे ख्याल में शायद ये रजा से रजायत सेटिस्फेक्शन उस उर्दू में रजा है फारसी है. अच्छा जरा इसको सुने आप लोग और निगाह کنید اینجا کلمه هست تهران تا سنندج با قطار. تهران تا سنندج با یعنی تهران سے کہاں تک؟ سنندج یک جای مشهور است در ایران و مردم های کرد زندگی میکنن در سنندج ठीक है रेल के जरिए ठीक है. अब जरा خانم سایما از گجرات. سایما ارشاد. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. خانم سایما چطور هستید؟ خوب هستید؟ من خیلی خوبم. عالی. در آب و هوای گجرات چطور هست؟ مثلا کمی سرد و عموما نرمال. درست. شما زمستان دوست دارید یا تابستان دوست دارید؟ زمستان دوست دارم. من از زمستان خیلی نفرت دارم. من از زمستان چرا سر؟ من آدم مثلا کار دوست دارم. همیشه مشغول هستم. وقتی که زمستان میاد क्या मतलब जब सर्दियाँ आती हैं वो मैंने आद कहा. وقتی که زمستان میاد ما همیشه جکت و این چیزها رو میپوشیم و نمیتونیم سفر و همیشه در حالت خواب هستیم. من آفتاب خیلی دوست دارم. آفتاب क्या होती है؟ सूरज. و تابستان شدید
و تابستان دوست دارم. فهمیدی؟ बिल्कुल समझ आ गया دوست دارم. شدید گرمیاں مجھے پسند ہے، مثلا مثل 40 degrees 45 degrees. اچھا بله خانم سلمہ بخوانید. जी. तेहरान ईरना तकमील राह आहन सिंदिज यानी सनंदिज. سلمہ غور کریں اس پہ. تکمیل راه آهن سنندج پورا تکمیل راه آهن سنندج یکی از مطالبات مردم این شهر بوده که پس از 80 سال در دولت 13 به راه اندازی رسید. در روزهای گذشته مردم ضمن اعلام رضایت از این اتفاق سفرهای خود را از این راه آهن آغاز کردند. خب در روزهای گذشته مردم آغاز کردند به سفر از تهران تا سنندج. از تهران تا سنندج. ठीक है. درست. الان من میرم این دوباره گوش کنید به این ویدیو. اینجا ایستگاه راه آهن سنندج. همطور که اطلاع دارید حدود 2 هفته قبل در سفر آقای رئیس جمهور استان کردستان خط آهن همدان سنندج به بهره برداری رسید. اومدیم از نزدیک وضعیت خدمات و جابجایی مسافر رو بررسی کنیم. با ما همراه باشید. رو که روز لطران و خطر بود و خطر بمبستن فكرة ومن في الوادي إذا خلق في شاتو يعني بوليسيا كدس يا خوشوي أسمسنا شو أجرب جمال وتيا أنت عمدان وتيا هلا تدكوسان الناس كمان فكرة أنا كده روز لا والله أنا في رخوشو كمان ناكل دوي زماني مثلا نام كيفو أم حتى رغد بدو قول لا إمكاناتك خیلی عالیه، خیلی راحته. خیلی خوب بود. ما 6 ساعته رسیدیم. اگه اتوبوس بود تو کوهستان و تو راهی خطرناکی به طرف سنندج واقعا گرفتار میشیم. ولی قطار راحت اومد، هم استراحت کردیم، هم امنیتش بیشتر بود. بازم میگم مردم استقبال خوبی دارن از این قطار. فقط نظرمون اینه اگه گرمایشی زودتر را بیفته به نظرم بهتره. ولی که خدا رو شکر که قطارم به استان ما اومد. این که دیگه با امکانات بیشتر به پایتخت بریم. خدا رو شکر که قطار که فوق‌العاده است، امکاناتش عالیه. قطار سنندج تهران رأس ساعت 22 سه‌شنبه شب ایستگاه سنندج رو به سمت تهران ترک کرد. قرار تا 6 ساعت دیگه قطار به تهران برسه. دوباره من میام طرف این چیز.
اینجا ایستگاه راهن سنندج. اینجا ایستگاه سنندج کا रेलवे स्टेशन है. همطور که اطلاع دارید همین طور का मतलब इस तरह जैसा कि همین طور. حدود 2 هفته قبل در سفر آقای رئیس جمهور به استان کردستان خط آهن همدان سنندج به بهره برداری رسیدیم. اومدیم از نزدیک وضعیت خدمات و वज़ियत खदमात नहीं, वज़ियत कल मतलब होता है हालत, ठीक है, यानी सर्विसेज की जो कंडीशन है वज़ियत खदमात. अरे वज़ियत खदमात, वज़ियत. आपको पता है कि फारसी में आइन अरबी की तरह बोला नहीं जाता. به جایی مسافر رو بررسی کنید. با ما همراه باشید. نگو که روز لطران و خطر بود و خطر بموسیم. فكرة ومن في الوادي بالآخرة في شات يعني بوليسيان كدس يعني خوش بس لسنا شو جنبتو مال وتيان تعمدان وتيان هلا تدكوسان الناس تمانات فكرة نگو روز. لا والله في خوشو ما ناكل دو زماني مثلا نام كيفو ام بس على غد कोहिस्तानी. मसीर किसे कहते हैं? रस्ते को सफर को. कोहिस्तानी, मसीर कोहिस्तानी क्या हो गया? पहाड़ी रास्ता, सफर, मसीर कोहिस्तानी. امکانات قطار چطور هست؟ امکانات قطار. امکانات कहते हैं अपॉर्चुनिटी. रफ्तार कहते हैं बिहेवियर को, ठीक है, और वज़ियत कहते हैं हालात को या सिचुएशन को. خیلی عالیه، خیلی راحته. خیلی خوب بود. ما 6 ساعته رسیدیم. اگه اتوبوس خیلی خوب بود. تو کوهستان و تو راه خطرناک به طرف سن راه خطرناک واقعا گرفتار میشد. یعنی قطار راحت اومد، هم استراحت کردیم هم امنیت. اتوبوس خطرناکه، قطار اومدیم هم استراحت کرد، هم استراحت आराम करना. हमने आराम भी किया, बस में नहीं कर पाते थे लेकिन इस्तिराहत कردن, have rest. بیشتر بود. بازم میگم مردم استقبال خوبی دارن از این قطار. فقط نظرمون اینه اگه گرمایشی زودتر را بیفته به نظرم بهتره. ولی که خدا رو شکر که قطارم به استان ما اومد. این که دیگه با امکانات بیشتر به پایتخت بریم. خدا رو شکر که قطار که فوق العاده است، امکاناتش عالیه. غذا فوق العاده. فوق العاده का मतलब होता है बेहतरीन, आउटस्टैंडिंग, जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं फुल आधे, आउटस्टैंडिंग, ठीक है, फोकल आधे. ऑनलाइन लोग जो है वो बोर्ड को थोड़ी देर बाद देख पाएंगे, ठीक है, अल्फाज आप देख सकते हैं. फोकल आधे.
قطار سنندج تهران رأس ساعت 22 سه‌شنبه شب ایستگاه سنندج رو به سمت تهران ترک کرد. قرار تا 6 ساعت دیگه قطار به تهران برسه. 6 ساعت دیگه کیا ہے؟ دیگر کا جو مخفف ہے وہ کیا ہے؟ دیگه. 6 ساعت آنے والے 6 گھنٹوں میں تہران پہنچ جائیں. شام ذرا بورڈ پہ کرنا ہے. خب این بود چند تا کلمات. خانم زرین این فیلم درباره چه بود؟ فارسی جواب بده. این فیلم درباره چه بود؟ این فیلم درباره درباره با قطار از تهران تا سندج بود. درست. خب آیا شما قطار در شهر خود دارید؟ آیا شما قطار در شهر خود دارید؟ اب تو مطلب کہ یہاں پر شما قطار در شهر خود دارید؟ قطار در خود. بله قطار خود ما قطار خود داریم. ہمارے شہر میں درست. قطار بزرگ یا قطار کوچک؟ قطار بزرگ. وضعیت قطار خوبه یا بده؟ وضعیت قطار خیلی خوبه. وضعیت قطار خیلی خوب کی حالت سفر کی. درست. آیا شما لذت میبرید؟ آیا شما لذت میبرید از سفر قطار؟ آیا شما بله من به قطار لذت برم. من بردن کا مطلب ہے لے جانا. لذت بردن کا مطلب ہوتا ہے تفریح کرنا یا اچھا لگنا. لذت برم. درست. منور آقای منور. جی سر السلام علیکم. چطور هستید؟ وعلیکم السلام. خوب هستید؟ الحمدلله من خوبم. آره درست ہے. سکوت شما آقای منور سکوت شما برای من زنگ خطره. سکوت شما برای من زنگ خطره. کوئی ترجمہ کر کے بتا. زنگ کیا ہے؟ نہ زنگ خطر. زنگ کسے کہتے ہیں؟ گھنٹی کو کہتے ہیں زنگ. اچھا آپ کی خاموشی آپ کی آواز میرے لیے خطرے کی گھنٹی ہے. آپ کی خاموشی آپ کی خاموشی میرے لیے خطرے کی گھنٹی ہے. ہمارے ایک استاد بولتے تھے کہ کچھ سوال تو پوچھا کرو, میری شکل کی طرف دیکھ رہے ہو, مجھے خوف آتا ہے کہ تمہارے دل و دماغ میں کیا چل رہا ہوگا. آقای منور درست. چطور هستید آقای منور؟ من خوبم. درست. آقای منور آیا شما سفر قطار لذت میبرید؟ بله خیلی لذت میبریم. جمله کامل بگید. آیا شما سفر قطار لذت میبرید؟ لذت میبرید. بله آقای منور. بله من سفر قطار دوست دارم. دوست ندارید؟ دوست ندارید؟ لذت میبرم. لذت میبرم. درست. ہاں اچھا لگتا ہے مجھے سفر کرنا. اچھا آپ لوگوں کو من فقط 5 دقیقے به شما میدم. اس میں سے 4 الفاظ اٹھائے جو بورڈ پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں اور اس کے جملے بنائیں. ذرا 4 الفاظ اپنی مرضی کے کوئی بھی جملے مجھے بتائیں. در شهر ما شهر کراچی راه آهن خیلی زیاد هستن.
آهن خیلی زیاد هستند. آره هستند. هستند. آقای عظیم نوبت شما. درست، سفر قطار لذت میبری. درسته؟ وضعیت چه چیزی خوبه؟ وضعیت چه چیزی خوبه؟ هیچ چیزی. درست. فوق العاده هست. درست. درست. این واقعیه. از ایران تا تبریز، تهران تا تبریز سال چند؟ اون وقتی بود دولت حکومت خمینی بوده. نه مثلا دولت اسلامی بوده و حکومت اسلامی، چون بعد از انقلاب یعنی شاه آمد در آره بعد از خامنه‌ای. آره مثلا وقتی اون وقت من نمیدونم که چطور بود ایران، خوب بوده یا نبوده. خوب بود. آره شما هم خاطرات خوبی داری. اچھا ایک لفظ لکھ لے، خاطرات. خاطرات کہتے ہیں یادوں کو. خاطرے خاطرے کہتے ہیں میموری، اور خاطرات میموریز. سر میں زبانی بتاؤں؟ بلے خانم بلے. جی السلام علیکم. من سفر قطار خیلی دوست دارم. من سفر قطار خیلی دوست دارم. من هم همین طور. من هم همین طور. اس کو یہ لوگ کہتے ہیں مجھے بھی. من هم همین طور. بله یس. درست. و سال گذشته من از کراچی تا لاهور از قطار لذت بردم. درست. وضعیت خدمه هم خوب است. وضعیت خدمه، وضعیت خطرناک نو وضعیت خدمه آپ نے کہا تھا نا. وضعیت خدمات خیلی خوب هست. وضعیت خدمات خیلی خوب هست. ٹھیک ہے. اس کے بعد ولی ایستگاه قطار خوب نبود. ایستگاه قطار خوب نبود. ها خیلی خوب. خانم میگه که وقتی که من لاهور رفتم وضعیت ایستگاه خیلی خوب نبود. ها خانم زرین این خبر بخوانید. یورش پولیس المان به مرکز اسلامی همبوک. یعنی چی؟ کہ جو ہے وہ پولیس نے جو ہے وہ اسلامی مرکز ہمبک پہ جو ہے وہ یورش جو ہے بس یورش کہتے ہیں اردو میں، تو یلغار کو کہتے ہیں. چھاپا مارنا، ریڈ کرنا. چھاپا مارنا. جی. خوب. این بود خبر برای شما در حافظ کی یہ نظم جو ہے یاران کے بارے میں ہے. یہ کوئی مجھے بتا سکتے ہیں کہ اینو میگه کہ خضر فرخ، یہ گرین خضر کس کو بول رہی ہے؟ یہ گرین خضر جو اس نے نہیں لکھا ہوا، یہ کس کو کس چیز سے تشبیہ؟ ہاں خضر فرخ. کسی بھی پرندے کا. سر یہ خضر الگ ہے، فرخ الگ ہے. نہ خضر لیکن مجھے لگ رہا ہے اضاف کا قاعدہ استعمال کر کے آپ یہ دیکھیں خارو، یہ دیکھیں وہ کہہ رہے گرین خضر، تو اب کہہ رہے خضر فاروق وجاہس، تو یہ خضر فاروق پرندے کے بچے کو بول رہے ہیں آگے عزیز، مطلب کسی بھی پرندے کا بچہ. درست. گرین خضر کیا ہے نا ترجمہ، تو خضر کے معنی گرین کے ہوتے ہیں، خضر کے معنی گرین ہے، تو یہ کیا کیا ہے نہیں. یہ کبھی کبھار اگر وہ معنی بھی ہے نا تو اس کا لفظ پھر بھی آ جاتا ہے، شاید اس کو زور دینے کے لیے. مطلب کیا ہے
نہیں تو وہ یہی تو کہہ رہے ہیں خضر فرخ پورے اسی کو ہی کہہ رہے ہیں. گرین خضر مطلب ایک لفظ کو اس کو کہہ رہے ہیں. اگر یہ پرندے کو کہہ رہے ہیں تو ممکن ہے اس کا مفہوم یہ ہو کہ جیسے خضر کہا جاتا ہے انسانوں کی، کیونکہ یہ میرا خیال ہے فارسی سے ہی یہ تصور آیا ہے اردو میں کہ خضر علیہ السلام جو ہے ہر مشکل کے وقت مدد کے لیے آ جاتے ہیں. کہتے ہیں نا کہ آپ تو خضر بن کے آئے ہیں. تو یہ مفہوم یہ ہوگا کہ ہماری ضرورت ہے، تو اب اس وقت وہ خضر گرین خضر کہاں ہے جو ہمارے کہ آب حیوان جو ہے، آب حیات جو ہے وہ تو گویا وہ سیاہ ہو گیا. یہ نا وہ کیا بولیں گے اس کو، یہ جو حافظ یہاں پہ کمپیریزن استعمال کر رہا ہے، کہہ رہے ہیں آب حیوان تیرگون شد خضر فرخ پہ کجا ہست. تو شاید سامنے کہہ رہی ہیں کہ وہ خضر علیہ السلام، اب یہ نہیں سمجھ میں آ رہا کہ ایک تو پرندہ ہے یا اس کو خضر علیہ السلام سے وہ تشبیہ دی جا رہی ہے. یہ تو خیر آگے حق افتادن کسے کہتے ہیں؟ گر جانے کو. افتادن گر جانا. دیکھیں حق شناسنا چھ حال افتاد یاران را چھ شد، جب وہ اس کے اوپر مصیبت کوئی پڑتی ہے. ہاں افتاد گرنا، افتادن ایک مصدر ہے اس کا. افتادن ہاں استاد کو مصیبت کو کہتے ہیں نا، وہی مصیبت یا گر مصیبت ہی ہو گئی نا. یہ کہہ رہے در حال افتاد شاک شناسنا جرحال، یعنی وہ لوگ جو جانتے تھے کہ ہمارے جو دوست ہیں وہ جب ہم گرے تو اس وقت کہاں تھے، مصیبت کے وقت میں کہاں تھے. حال افتاد، اس کے افتادن وہی گرنا. یاران را چھ شد، حق شناس سے اس نے کیا کر دیا، حق شناسان. لالی از خان مروت، از کے آن مروت بر نیامت، بر نیامت سالها است. ٹھیک ہے، یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ اتنا وقت ہو گیا مروت سے، لوگوں کی مروت سے، کہ اب تک جو ہے اس سے کوئی وہ نہیں آیا، جیم نہیں آیا. جیم کس کو کہہ رہی ہے، کس کی طرف تشبیہ جا رہی ہے؟ جیم، یہ جو لفظ جیم استعمال کر رہا ہے کس کے بارے میں کہہ رہا ہے؟ مروت کے بارے میں، دوستوں کی جو خلوص ہے مروت کے بارے میں. اتنا عرصہ ہو گیا ہے لیکن کہیں سے ایک دوستی یا مروت اب تک سامنے نہیں آئی. تابش خورشید و سعی باد و باران را چه شد. تابش خورشید سورج کی روشنی، ہاں، و سعی باد مطلب وہ ہوا کی کوشش، ہاں ان کی جو چمک تھی اس کو کیا ہو گیا. میرے خیال ہے اس شعر کا مفہوم یہ ہے کہ لوگوں کی طرف سے تو مروت اور محبت کا اظہار نہیں، وہ لوگوں کی طرف سے نہیں ہے، اور اتنا زمانہ گزر جانے کے باوجود بھی نہیں. اور وہ جو تابش خورشید تھی، باد و باران تھی، وہ کہاں چلی گئی دوستوں کے درمیان جو تھی. شہر یاران بود و خاک مہربانان ان دیار. شہر مہربانان بود یعنی یہ شہر ہمارا کیا تھا، مہربان تھا. ان دیار ایک مسجد ہے لانڈی میں، اس کا نام ہے دیار حبیب کے نام سے. تو دیار مثلا جگہ، کوچا، دیار. اور یہ ایسا مہربان اونچا تھا جو ہمارا شہر تھا. اچھا، یہ لفظ، یہ محاورہ ہے، سر آمد کہتے ہیں ختم ہو جانا. سر آمدن اسے کہتے ہیں، یعنی مہربانی کے سر آمد شہر یاران را چه شد. مہربانی ختم ہو گئی اور اس جو شہر کے لوگ تھے ان کو کیا ہو گیا، کہاں چلے گئے وہ. افکنده اند گوی توفیق و کرامت در میان افکاندن کسی به میدان در نمی آید و سواران را چه شد. گوی یعنی وہ جو سخاوت تھی درمیان افکنده اند. لیکن ایک چیز ہے، اس نے جو لفظ استعمال کیا ہے نا، گوی توفیق و درمیان افکنده اند، غائب ہو چکی ہے، گر چکی ہے. کیا چیز گر چکی ہے؟ توفیق و کرامت. کسی به میدان در نمی آید سواران را چه شد. سواران کس کو کہہ رہی ہے یہاں پہ؟ سواران. اس نے ویسے یہاں پہ جو انہوں نے مثال دی ہے نا، پولو گراؤنڈ، کیا اس کا صحیح ترجمہ نہیں ہوگا اردو میں؟ کیا ہو سکتا ہے اس کا؟ وہ یہ توفیق و کرا، تو میدان بولیں گے، میدان کارزار.
ہاں یہ کس نے بولا؟ خانم کا نام میں بھول گیا. خانم ہے صحیح لفظ ہونا چاہیے, یہ نہیں. میں وہی بولا تھا پولو گراؤنڈ نہیں ہو سکتا. میدان کارزار سے جو ہے چلی گئی توفیق و کرامت, اور ابھی جو ہے میدان کارزار میں کون نہیں آتا؟ چیمپئن نہیں آتے. سواران را چه شد زهره سازی خوش نیمی سازد مگر عودش بسوخت. ادھر ذرا دیکھیں, یہ وینس کو اردو میں کیا بولتے ہیں؟ زہرا. درست ہے, لیکن وینس کی جو خاصیت ہے, ویژگی کیا ہے؟ لائٹ ڈالتا ہے. لائٹ ڈالتا ہے نا. اب اس نے کیا بولا ہے؟ زہره سازی خوش نیمی سازد مگر عودش بسوخت. اس کی خوشبو جو ہے وہ جل گئی. جل گئی کس کی؟ ذکر درست. اب آگے ذرا جائیں. اس کی لے ختم ہو چکی. لے لے کلمے آواز میوزک لے ختم. کسی ندارد ذوق مستی مگساران را چه شد. یہ مگساران کے لیے کیا اردو میں ایک ادبی لفظ کیا ہونا ہے؟ نہیں کوئی اچھا شراب وہ تو ہے, لیکن اردو میں ایک ادبی کہاں؟ ساقی کہہ رہے. ساقی صحیح ہوگا. ساقی تو پلانے والا ہے. اچھا کہہ رہے اب کوئی کیا نہیں ہوگا نشے میں نہیں, کسی کو ذوق نہیں ہے. مطلب کیونکہ کیا نہیں ہے؟ مقداران نہیں ہے. نہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں قاسم صاحب, کسی نہ دارد ذوق مستی, یعنی جو پینے والے ہیں ان کو اب شوق ہی نہیں ہے پینے کا, تو ساقی کے وجود کا کیا فرق؟ یہ میرا تو یہ خیال ہے ہوتے ہیں نا. ہاں ہاں اس کے پلانے میں اثر نہیں ہے. درست ہے. خانم سائمہ مریم کچھ کہنا؟ میرا تو یہ خیال ہے جیسے کہا جاتا ہے کہ لوگوں میں سیکھنے کا شوق نہیں رہا, لیکن سکھانے والے کہاں ہیں؟ وہ کیوں نہیں سکھانے کا شوق پیدا کرتے؟ اسی طرح کس ندارت ذوق مستی, لوگوں میں پینے کا شوق نہیں ہے, ذوق نہیں ہے, تو جو پلانے والے ہیں وہ کہاں ہیں؟ انہیں کیا ہوا ہے؟ تو وہ تو کوشش کر سکتے ہیں انہیں زبردستی پلانے کی. میں پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے, وہ والا جو ہے اس مفہوم میں اگر ہم کریں. حافظ اسرائیل الہی کسی بھی دونت وہ آپ سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے خاموش, تم خاموش رہو. از کی میں پرسی, تم کس سے پوچھو گے کہ دور روزگاران را چه شد. فارسی میں اکثر اس کو ہٹا دیتے ہیں, ضمیر کو ہٹا دیتے ہیں بیچ میں, تو می پرسی کو تو ہٹا دیا, می پرسی کیا. یاری اندر کس نمی بینی یاران را چه شد. دوستی کی آخر آمد دوستداران را چه شد. آب حیوان تیره گون شد خضر فرخ پی کجاست. خون چکید از شاخ گل باد بهاران را چه شد. کس نمی گوید که یاری داشت حق دوستی. حق شناسان را چه حال افتاد یاران را چه شد. لعلی از کان مروت بر نیامد سالهاست. تابش خورشید و سعی باد و باران را چه شد. شهر یاران بود و خاک مهربانان این دیار. مهربانی کی سر آمد شهریاران را چه شد. گوی توفیق و کرامت در میان افکندند. کس به میدان در نمی آید
سواران را چه شد؟ 100,000 گل شکفت و بانگ مرغی بر نخاست. عندلیبان را چه پیش آمد؟ هزاران را چه شد؟ زهره سازی خوش نمی سازد اگر عودش بسوخت. کس ندارد ذوق مستی، میگساران را چه شد؟ حافظ اسرار الهی کس نمی‌داند خموش. از که می‌پرسی که دور روزگاران را چه شد؟ اس پر ذرا آ جائیں بیت اینجا. خب دو کلمه هست در انگلیسی و اردو، سابقه اور کیا ہے؟ سابقه کیا ہے؟ لاحقی. الان آقای منور هستی با ما؟ آقای منور پیشوند پیشوند و پسمند. و پسوند. الان امروز ما این درباره واژه ها هست. اینجا نگاه کنید. پسوند، پسوند، پیشوند و پسوند. پریفکس ہیں اور سفکس، سابقه اور لاحقه. پیشوند و پسوند. الان نگاه کنید این بخش سوم کلاس هست. ذرا دیکھیں کتاب سے کیا بنایا؟ کتاب خانے. کار سے کیا بنا؟ کارخانے. شتر سے، قد سے پا برهنه. ٹھیک ہے، وہی اردو میں. الان نگاه کنید پا برهنه. اچھا ایک منٹ اس کو ذرا دیکھیں. آش کسے کہتے ہیں؟ آش مطلب سوپ کہہ لیں. ایران میں ایک الگ طرح کا سوپ بنتا ہے. ہوا، خط لائن، پھول، دور وہ بھی اردو میں ہے، دروغ، و خود یہ آج ہم پڑھیں گے خود. پھز، ٹھیک ہے، پختن سے اس کا بنے مضارع میشه پھز. اب ذرا دیکھیں یہاں پر اینجا نگاه کنید. پختن، پوز. اچھا کھینچنے کو کیا کہہ رہے ہیں یہ لوگ؟ کشیدن. ٹھیک ہے، لفظ کیا تھا؟ ایک منٹ. داشت، ہاں نہیں یہ تو افعال ہے. خیر ویسے پختن کا کیا بنا؟ پز. پیمردن کا کیا بنا؟ پیما. کشیدن کا کیا بنا؟ کش. کیا بنا؟ کش. داشتن کا کیا بنا؟ دار. دیدن کا دیم. گفتن گو. خواستن خوا. اب آش تھا نا، آش سے کیا بن گیا؟ آشفل. ریفلیکسو پروناؤن کو مائی سیلف، یور سیلف کو اردو میں کیا بولیں؟ کون سے ضمائر؟ اس کا استعمال تو ہم سب کو پتا ہے. یہ کیوں استعمال ہوتے ہیں اس طرح کے ضمائر؟ کیا وجہ ہے؟ اسم موصول یا ضمیر موصول؟ انگریزی ضمائر موصول. نگاہ کنید کیا فرق ہے دو جملوں میں کہ ہم یہاں آئے تھے اور ہم ہی یہاں آئے تھے. ان دو جملوں ہی لگانے سے کیا فرق پڑے گا؟ تاکید ہے اور تو کچھ بھی نہیں ہے. و فارسی برای تاکید خود استفاده می شود. در فارسی برای تاکید خود استفاده می شود. من خودم، خود من آمدم اینجا. من خودم کیا اردو میں کیا مطلب ہو جائے گا؟ میں خود ہی آیا تھا. شما خود تو آمدی.
ما خود ما آمدیم اینجا، شما آنها خود آنها اینجا اومدن. ولو تو او کا چونکه شین ہے خودش، او خودش اینجا آمد، خود ہی آئے تھے وہ یہاں پہ. تو این اصلا در فارسی برای تاکید خود استفاده می شود. درسته؟ اچھا الان 5 تا جمله بسازیم از خود. یہ ویڈیو ہے ایک چھوٹی سی، خیر بعد میں کر دیں گے. اس کو کہاں چلی گئی؟ خیام خصوصیت ہے جنس ها هایده. اچھا ایک شاعری ہمارے پاس اس کی بھی ہے. آپ کسی قابل علم ہے بہائیت کے بارے میں؟ بہائیت اور فارسی میں اس کا تلفظ جو ہے بہائیت کے نام سے، بہائیت. ایک ان کا جو عبادت مرکزی عبادت گاہ ہے، ان کی یہ جگہ جو ہے وہ کہاں پہ ہے؟ نہیں دنیا میں ہائفا میں، اسرائیل میں. اچھا ٹھیک ہے. ان کی جو مین وہ ہے. پاکستان میں اس کا جو وہ ہے آلٹرنیٹو ہے نہیں، وہ کچھ اور. پاکستان میں اس مذہب کا آلٹرنیٹو کیا ہے کوئی بتا سکتا ہے؟ بہائیت کا پاکستانی ورژن کیا ہے؟ نہیں قادیانیت ہے سر. ارے درست، ان 7% درست ہے. بہائی جو ہے وہ ایران میں ایک مذہب ہے اور بہاء اللہ کے نام سے ایرانی ادب میں شاعری موجود ہے. ایران میں جو ہے بہاء اللہ کا جو مذہب ہے اس کو رسمی طور پہ اس پہ پابندی ہے، اور ایرانی حکومت جو ہے اس کو کسی بھی صورت میں اجازت نہیں دیتی. کراچی میں گرو مندر پہ جو مرکز ہے وہ فعال نہیں ہے، وہ اب میرے خیال میں اسلام آباد میں والا مرکز ان کا فعال ہے. بازدید کنترل شده خبرنگار BBC از بیمارستان شفا در غزه. ارتش اسرائیل سلاح‌هایی نشان داد و گفت از حماس است، اما اجازه مصاحبه با بیماران و کادر درمان را نداد. هشدار ارتش اسرائیل برای تخلیه 4 محله در جنوب غزه. آیا جنگ از شمال غزه به جنوب هم خواهد کشید؟ از بیت المقدس با شما هستم. کیا کہا اس نے آخری جملہ؟ از بیت المقدس با شما ہستم. بیت المقدس سے میں بات کر رہا ہوں. بمباران خانه اسماعیل حنیه در غزه. اسرائیل گفته دوبارہ ذرا اس خبر کو سنیں کیا کہہ رہی ہیں. مقدس با شما هستم. بمباران خانه اسماعیل حنیه در غزه. اسرائیل بمباران خانه اسماعیل حنیه. بمباران کہتے ہیں بمباری کرنا، حمله هوایی. ٹھیک ہے. گفته محلی برای ملاقات رهبران حماس بود. نگرانی سازمان ملل از اخراج و بدرفت. نگرانی فارسی میں کسی کہتے ہیں پریشانی کو، نگران کہتے ہیں پریشان کو. سازمان کسے کہتے ہیں؟ ادارے کو، آرگنائزیشن کو یہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ سازمان. ٹھیک ہے. اسی لیے بین الاقوام متحدہ کو کہتے ہیں سازمان ملل. ٹھیک ہے. رفتاری با مهاجران افغان در پاکستان. ابھی آپ نے ایک لفظ پڑھا تھا، اس میں وہ لفظ ابھی جو ہے آپ نے پڑھا تھا اور ابھی وہ لفظ یہ دہرائیں گی، ذرا غور سے سنیے. بمباران خانه اسماعیل حنیه در غزه. اسرائیل گفته محلی برای ملاقات رهبران حماس بود. نگرانی سازمان ملل از اخراج و بدرفتاری با مهاجران افغان در پاکستان. اخراج پناهجویان بدرفتاری. بدرفتاری کیا ہوتا ہے؟ برا سلوک کرنا. رفتار ہم نے پڑھا تھا نا، سلوک، تو اس سے کیا بن گیا؟ بد رفتار. پناهجو کسے کہتے ہیں؟ پناہ لینے والے کو. اسلام آباد میگوید مشکلات وقتی کم میشود که افغانستان حکومت قانونی داشته باشد. و اثر تنهایی بر سلامت معادل مصرف روزانه 15 سیگار. سازمان جهانی بهداشت کمیسیون ویژه انزوا تشکیل. 15 سیگار. سازمان جهانی بهداشت کمیسیون ویژه انزوا تشکیل داد.
ساعتی بعد از تصویب قطعنامه‌ای در شورای امنیت سازمان ملل که خواستار وقفه‌های بشردوستانه ممتد در جنگ غزه شد، اسرائیل گفت این درخواست را نمی‌پذیرد. در همین حال خبرها از ادامه بمباران مناطقی در غزه و کشته شدن ده‌ها نفر دیگر حکایت. کشته شدن ده‌ها نفر، کئی لوگ، ده‌ها نفر دارد. همزمان ارتش اسرائیل به یک خبرنگار BBC دسترسی کنترل شده به بیمارستان شفا داده که از دیروز بخشی از آن به اشغال سربازان اسرائیل درآمد. اسرائیل میگوید حماس در این اسرائیل कहता है بیمارستان پایگاه نظامی داشته و سلاح‌هایی را هم برای اثبات ادعایش نشان داده، اما حماس این ادعا را رد می‌کند. سیاوش حماس این ادعا را رد می‌کند. رد करना ठीक है। ادعا किसे कहते हैं؟ दावा, ادعا ठीक है। سلام گزارش می‌دهد. وقتی بیمارستان شفا درگیر یورش سربازان اسرائیل بود، این نوزادان نارس به بخش دیگری از بیمارستان منتقل شدند. بخشی که هنوز برق دارد. باریکه‌ای از امید برای زنده ماندن آنهایی که در میان جنگ خانمانسوز به این دنیا آمدند. خیلی ها هم که اینجا جنگ های دیگری دیده بودند از دنیا رفتند. شمار دقیق کشته ها دیگر روشن نیست. علتش تخریب دفاتر رسمی در بیمارستان هاست. از 4 روز پیش ارقام کشته ها حدود 11,500 نفر است و چندان بالاتر نرفته. اگر امیدی بود که قطعنامه دیشب شورای امنیت سازمان ملل بتواند آرامش برقرار کند، این امید نقش برآب شد. هم اسرائیل قطعنامه درخواست وقفه‌های بشردوستانه در غزه را رد کرد، هم آمریکا که به قطعنامه رأی ممتنع داده بود با گفته‌های رئیس جمهورش همچنان چراغ سبز به اسرائیل را روشن نگه داشت. شرایط اینطوریه که حماس با داشتن یک مقر در زیر یک بیمارستان مرتکب جنایت جنگی شده. این مرتکب جنایت جنگی. جنایت किसे कहते हैं? جرم को. جنایت جنگی جرایم. حقیقته. اسرائیل هم که اونجا با عده زیادی سرباز حمله نکرده. اشاره جو بایدن به وقایع دیروز بیمارستان شفاست. کانون جنگ تبلیغاتی اسرائیل برای نشان دادن اینکه حماس در زیر بیمارستان یک مقر فرماندهی نظامی برپا کرده. ارتباط با گروه حزب الله ठीक है تبلیغ. ده‌ها ساختمان مظنون به ارتباط با گروه حزب الله لبنان یورش بردند. وزیر کشور آلمان گفته به دلیل احساس خطر یهودیان این کشور مرکز اسلامی هامبورگ و گروه‌های وابسته آن هم بخشی از این بازرسی‌ها هستند. او گفته آلمان تحریکات یهودی ستیزانه را تحمل نخواهد کرد. پس از حملات حماس به اسرائیل در ماه گذشته، آلمان حمایت از گروه‌های حامی حماس را ممنوع کرد. کمیساریای حقوق بشر سازمان ملل از بدرفتاری با مهاجران و پناهجویان افغان و اخراج آنها از پاکستان ابراز نگرانی کرده. برخی از افغان‌ها به این سازمان از حمله شبانه پلیس به خانه‌هایشان، بازداشت و توقیف و تخریب اموال شبانه क्या मतलब हुआ؟ रात के حمله شبانه وسایل شخصیشان گفتند. همزمان در پی همزمان इसके साथ همزمان پیش بر سر اخراج صدها هزار مهاجر افغان، نخست وزیر پاکستان گفته نخست का मतलब क्या होता है? पहले नखस्त वजीर कहते हैं वजीर आजम, नखस्त वजीर ठीक है इसी से निकला. افغانستان زمانی کاهش می‌یابد که کابل یک حکومت قانونی داشته باشد. علی حسینی گفت برخی از این افغان‌های اخراج شده تنها چند ساعت فرصت داشتند که دار و ندار خود را جمع کنند. یکی از آنها به نماینده کمیشنری حقوق بشر سازمان ملل گفت پلیس شبانه به خانهشان آمد و گفت صبح زود پاکستان را ترک کنند. وقتی آنها در حال رفتن بودند، یک بولدوزر شروع کرد به تخریب خانهشان. این کمیشنری گفته دستگیری و بازداشت مهاجران و پناهجویان نقض مسئولیت‌های پاکستان در قبال پناهجویان بر اساس قوانین بین‌المللی است. بیش از 327,000 نفر همین حالا از پاکستان به افغانستان رفتند. بسیاری از آنها مجبور شدند از ترس بازداشت پاکستان را ترک کنند. آنها به کشوری برگشتند که با بحران‌های بشری روبروست.
پاکستان در اقدامی بی سابقه حدود 1.5 ماه پیش دستور داد که نزدیک به 1.7 میلیون مهاجر بدون سند قانونی اقامت این کشور را ترک کنند. بخش عمده این افراد مهاجران و پناهجویان افغان هستند که حالا با زور و به گفته سازمان ملل برخی از آنها با بدرفتاری اخراج می‌شوند. پاکستان باید از افرادی که اخیر ساخت بی‌رویه سدهای تولید برق در مسیر این رودخانه از چین تا جنوب شرق آسیا و همینطور تاثیر تغییرات اقلیمی آینده این منبع طبیعی رو با خطر جدی روبرو کرده. گزارش ببینیم از لورا بیکر. Mai lives in a world of water. دنیای آبی مای زمانی به ماهیان بیشمارش مشهور بود، اما در سالهای اخیر مای و هزاران نفر مثل او از خود میپرسند پس ماهی‌ها کجا رفتند؟ چند سال گذشته آب کمتر و کمتر شده و تعداد ماهی‌ها آب کمتر و کمتر شده. پانی کم سے کم ہوتا چلا گیا. هر روز صبح باید حدود $5 برای بردن بچه‌هام به مدرسه بدم، ولی هیچ درآمدی ندارم. هیچ درآمد कहते हैं कमाई को, इनकम को बोलते हैं. درآمد कमाई इनकम. این حاصل 4-5 روز کار و انتظاره. ماهی برای فروش ندارم. ماهی برای فروش ندارم. از سال 1990 بعضی از کشورها برای تولید انرژی به رودخانه مکونگ چشم دوختند. چین 11 سد در مسیر اصلی رودخانه ساخته. لائوس 2 سد و ده‌ها سد دیگر هم در دست ساخت است. ندارند. ماهی تنها گوهر این رودخانه نیست. هر سال 60 میلیون تن ماسه از مکونگ استخراج می شود برای آباد کردن شهرها در جنوب شرق آسیا. حجمی به اندازه 950 استخر شنای المپیک. अच्छा जो लोग ऑनलाइन मौजूद हैं, मेरी तो भरपूर कोशिश होती है कि आपको मैं कुछ सिखा दूं, आपसे सीख लूं. तमरीन करें, कोशिश करें, जारी रखें. این بود پایان کلاس. انشالله در کلاس آینده ملاقات می‌کنیم. خدا نگهدار.